یا ترو باشه یا فالس. حالا فرض کنیم حالت اول درست باشه. پی اگر درست باشه ببینیم طرف اول چه اتفاقی میفته. اینجا پی اصلا نیازی به بررسی این نیست که وقتی این درسته، این اولی درسته، اولی یا طرف دوم، اصلا ارزش این چیه اهمیتی نداره. درست بودن همین یکی باعث میشه که پی یا اون پرانتز بشه درست، پس با هم همزمان میشن درست. حالت دوم اگر پی نادرست باشد، خب الان اتفاقی که افتاده اینجا نادرست شده هستش، اینجا نادرست شده، پس دیگه مثل دفعه قبل اون شرط حداقلی رو نداریم، میشه نادرست. یا ببینیم داخل پرانتز چی میشه. داخل پرانتز این پی من نادرست شده، این چون انده دیگه کیو مهم نیست، برای اینکه یکی از اینا که نادرست بشه پرانتز کلا نادرسته. پس چی میشه؟ میشه نادرست یا نادرست. کل عبارت طرف اول میشه نادرست. پس این دوتا همزمان میشه دو ضرب داره چهار. بهش میگفتیم خاصیت توزیع. این رو فقط برای این می نویسیم که بتونیم راحت‌تر بدونیم علامت ها رو ها. علامت این وسط هرچی که بود اینجا هم علامت وسط همین بود، فقط این دو ضرب در کل این دو ضرب در یه بار با 3 توضیح شد، یه بار با 4. این رو از خاصیت اعداد بلد. اینجا هم اتفاق مشابه میفته. الان من میخوام این پی اند رو در حقیقت یه بار با کیو توضیح کنم، یه بار با آر. علامت بینشون هرچی اینجا هست همینه، یعنی اینجا یا هستش، اینجا هم علامت ما میشه یا. پس یه بار پی اند کیو، یه بار پی اند آر، علامتشون هم یا. به طریق مشابه حالا این پی یا رو توضیح کنید با کیو، پی یا کیو، یه بار هم با آر، پی یا آر. علامت وسط چیه؟ وصل بینه. اینجا اند باشه علامت وسط هم میشه همون اند. این هم خاصیت شرکت پذیری. میتونیم درست بودنش رو با استفاده از جدول رسم کنیم و بررسی کنیم. نقیض پی که خب جدول هم رسم کردیم، برمیگرده خود پی میشه پی یا نقیض پی. بین پی و نقیض پی بالاخره یکیشون حتما درسته. این یا هم که دنبال حداقل هاست گزاره راستگو هستش. ولی اگر این اند باشد یکی از پی یا نقیض پی ها حتما نادرسته و گزاره وقتی یکیش نادرسته چون این و هست و زمانیه که هر دو با هم باید درست باشه که هیچ وقت اتفاق نمیفته، این گزاره تناقض یا همون نادرست. قوانین دمورگان مثل قوانین دمورگان مربوط به همون مجموعه هاست. این نقیض یه بار با پی میاد، یه بار هم با کیو میاد، علامت رو هم عوض میکنه، یعنی اینجا اور هست، اینجا تبدیل به اند میشه. اینجا هم همینه، یه بار با پی میاد، یه بار این نقیض میره داخل پرانتز و علامت رو جهتش رو عوض میکنه، اینجا انده، اینجا اور میشه. این همون دمورگان های مربوط به مجموعه هاست، ولی خب میتونیم با استفاده از جدول هم بحث کنیم. پی اند ترو همانی ها. خب این که ترو هستش، اگر پی ترو باشه کل عبارت تروه، اگر پی نادرست باشه کل عبارت نادرسته، پس ارزشش همون ارزش پیه. پی اند فولس هم دوباره همینطور دیگه، این که رفته این اصلا مهم نیست، بسته به اینه. این اگه درست باشه، این اگر درست باشه میشه درست و نادرست. خب درست و نادرست دوباره میشه نادرست، این اف منظورش نادرسته، فولسه. پی اگر نادرست هم باشه میشه نادرست دوباره نادرست. کلا گزاره تناقض هستش. برعکس پی یا ترو، خب این درست بودن اتفاق افتاده، این یا دنبال حداقل، اصلا ارزش پی اهمیتی نداره، پس این همیشه درسته. پی یا نادرست، خب این دوباره ارزش مهم نیست چون یا دنبال حداقل هاست. پی اگر درست باشه میشه درست، پی اگر نادرست باشه میشه نادرست، که اینا رو بهشون میگن قوانین همانی. اینها رو بهشون میگن قوانین همانی و یه بار همه قوانین رو با هم ببینیم کدومش نیاز به توضیح داره.
خب این قوانین در چه شرایطی ایجاد شدند؟ آیا قابلیت راستش آقای یحیی‌پور منظورتون رو از سوالتون متوجه نشدم. این قوانینی هستن که در اثبات به کار میبرن، مثل معادل همون قوانین مجموعه ها هستند. حالا چرا اینها درست هستن؟ گفتم همون اول که میتونه به ما بگه که اینطوری بود، مثلا میگفتیم قوانین دمورگان را بیان کنید و با استفاده از جدول ارزش درستی اینها رو حساب کنید. رو هر کدوم که بخواهیم میتونیم برای هر کدوم از اینها جدول رسم کنیم، ببینیم که طرف اول با طرف دوم هم ارز هستش. خودتوانی پی یا پی. خب دو تا حالت دارد برای خود پی. خب پی یا درست است یا نادرست است، این طرف دوم. حالا ببینیم آیا طرف اولم با این یکی میشه یا نه. اگر پی حالت اول، اگر پی درست باشه، خب اینجا میشه درست یا درست. خب درست یا درست کلا میشه درست دیگه. پس این درسته، اینم درسته، در این حالت با هم یکی ارزششون. اگر پی نادرست باشد، اینجا میشه نادرست یا نادرست، کلا میشه نادرست. پس این دوتا دوباره با هم دیگه هم ارزش میشن. این به خاطر همین طرف اول با طرف دوم اصطلاحا میگیم هم ارز. به جای پی یا پی در اثبات ها میتونیم بنویسیم پی. در تو اند هم همینطور. این پی اگر درست باشه، درست و درست میشه درست، طرف اول درسته، پس هم ارزه. حالا حالت دوم، پی اگر نادرست باشه، اینا هر دو نادرستن، طرف اول هم نادرسته، با هم همزمان درست و یا همزمان نادرست هستن. اینا رو بهشون میگن خودتوانی ها. آخری کدوم آخری منظورتونه آقای؟ احتمالا کابلی باشید که اینطوری به هم ریخته. کدوم منظورته آقای کابلی؟ اگر منظورت این یکیه که خب میگه پی یا ترو، این تروه اتفاق افتاده، ارزش این هرچی باشه اصلا مهم نیست، چون این یاه دنبال حداقل است. وقتی این درسته، این اصلا ارزشش مهم نیست، کل طرف اول میشه درست، پس این یک گزاره راستگو هستش. خب اگر حالا برعکس یکی از اینها نادرست باشه، اینم که دنبال حداقل است. دو حالت داره. پی اگر درست باشد، کل عبارت درسته. پی اگر نادرست باشد، کل عبارت نادرسته. پس ارزش ما با ارزش پی یکیه. پی وقتی درسته، طرف اول درسته. پی وقتی نادرسته، طرف اول نادرسته. باز دوباره میگم اگر حالا شک دارید میتونید جدول رسم کنید برای هر کدوم از این. بقیه دوستان اگر سوال هست بفرمایید.
خب بریم پس از اینها استفاده کنیم در رابطه با اثبات مسائل، ببینیم چطوری هستش. وقتی دو تا گزاره به ما میگه هم ارزی رو استفاده کنیم، الان اینجا آر هست، بخواهیم جدول هم رسم بکنیم، جدول ما 8 تا سطر داره و سخته. یکی از راه‌های نوشتن اینها یه جدول رسم کنیم، در جدول شمارنده سطر میذاریم، شماره سطرها رو فقط مینویسیم که مثلا شما خواستید بگید سطر 2 از کجا اومده راحت تر بگید، پس یه دونه شمارنده میذاریم. توی ستون گزاره رو مینویسیم، توی که هم ارزیش رو به ترتیب ادامه میدیم، میریم پایین، مثلا طرف اول رو ور میداریم، انقدر میریم تا برسیم به طرف دوم و در هر مرحله، حالا شاید هم طرف دوم رو برداشتیم اومدیم طرف اول و فرق نمیکنه، در هر مرحله دلیلش رو باید توضیح بدیم که چرا این اتفاق میفته، دلیلش رو در این ستون مینویسیم. الان من طرف اول رو برداشتم، میخوام برسم به طرف دوم. اول میام داخل این پرانتز. خب هم ارزیه یک میگفت که مقدم آنگاه تالی، میتونید هم ارز هستش با نقیض مقدم یا تالی. این هم ارزی یک بود. الان همین کار رو میکنم، این مقدم این تالی، کیو آنگاه آر، نقیض مقدم یا تالی. از این استفاده کردم، این فلش رو از اینجا آنگاه رو برداشتم. تو مرحله بعدی اینو میخوام بردارم، دوباره این مقدمه کل این پرانتز میشه تالی، پس دوباره میگم مقدم آنگاه تالیه، مقدم آنگاه تالی میشه نقیض مقدم یا تالی، پس میشه نقیض مقدم یا حالا تالی. چرا اینطوری شد؟ دوباره از هم ارزی یک استفاده کردم. بیایم شرکت پذیری، این یا هست این هم یا هستش، از شرکت پذیری استفاده میکنم، پرانتز رو عوض میکنم، چون که هم این نقیض داره هم این نقیض داره، اینا رو با هم در نظر میگیرم. الان خب قانون دمورگان میگفت که نقیض پی اند کیو رو شما اگه میخواهید بنویسید، گفتیم که این نقیض میاد روی این پرانتز داخل، میشه نقیض پی نقیض کیو، اون جهت رو هم عوض میکنه، اینجا میشه اور. پس الان دقیقا این طرف دوم رو اینجا ما میبینیم، نقیض پی یا نقیض کیو. به جای این طرف دوم میتونیم ما بنویسیم طرف اول رو، نقیض پی اند کیو رو بنویسیم. خب پس از دمورگان استفاده کردم، این ستون رو نوشتم. الان این چی داره میگه؟ دقیقا داره میگه که نقیض اون پرانتز که هستش مقدم یا تالی، دقیقا همین رو نوشته دیگه، نقیض مقدم یا تالی، نقیض مقدم یا تالی میشه مقدم آنگاه تالی، میشه مقدم، این همون مقدم آنگاه تالی، این همون طرف دوم هستش که ما میخواستیم بهش برسیم. پس دو طرف با هم ارزن. از طرف اول با استفاده از خواص رفتیم رسیدیم به طرف دوم بدون اینکه رسمی انجام داده باشیم، جدولی رسم کرده باشیم. سوال هست؟ مشکل هست؟ کدوم سطح نیاز داره؟ بگید من توضیح. آره یه طرف رو ور میداریم تا به طرف دیگه برسیم. میتونستیم مثلا این طرف دوم رو ور داریم، از آخر به اول میاد دیگه، اونم اینطوری میاد تا برسه به طرف اول. دلیل هر سطر رو هم اینجا باش توضیح میدیم. یا مثلا اینو بخوایم بررسی بکنیم که به نظر میاد با توجه به این مراحلی که نوشته اینجا، بررسی این هم ارزی با استفاده از جدول
چون فقط پی و کیو 4 تا سطر داره حتی راحت تر از این باشد. ولی خب اینجا حالا اثبات کرده، ما مراحل اثبات رو با هم دیگه ببینیم تا یاد بگیریم که این به چه شکل هستش. خب طرف اول رو ور می‌داریم، طرف اول می‌خواهیم در نهایت برسیم به طرف دوم. یکی یکی مراحل رو پیش میریم. اول خب پی اگر و فقط اگر کیو که طبق تعریف میدونیم همون هستش پی آنگاه کیو اند کیو آنگاه پی. این رو دیگه طبق تعریف ما بلد هستیم. الان دیگه میتونیم این نقیضی که بیرون پرانتز بود رو اعمال بکنیم. میدونیم نقیض این پرانتز اول نقیض پرانتز دوم جهت هم عوض میشه. نقیض پرانتز اول نقیض پرانتز دوم جهت هم باز عوض میشه. حالا این نقیض برای اینکه بتونه بیاد داخل پرانتز این آنگاه راه ها رو هم باید وردارم. پس میام از هم ارزی اول استفاده میکنم. دوباره مقدم آنگاه تالی، نقیض مقدم یا تالی، مقدم آنگاه تالی، نقیض مقدم یا تالی. الان دیگه میتونم این نقیض ها رو که اینجا نمیتونستم بیارم داخل پرانتز. خب نقیض پی میشه خود پی. نقیض کیو رو هم که نوشتم علامت رو عوض میکنم. اینجا این علامت رو من عوض کردم. دوباره اینجا هم همینطور نقیض کیو که میشه خود کیو علامت عوض میشه و نقیض پی. این هم پس استفاده از دیمورگان در این سطر. بعد مرحله بعدی میام کل این عبارت رو توضیح میکنم به پرانتز دوم. خب یه بار با کیو توضیح میکنم میشه این پرانتز یا کیو، پرانتز یا کیو. یه بار با نقیض پی میشه پرانتز یا نقیض پی. علامت هم که گفتیم همینیه که اینجا هستی که بدون تغییر علامت هم اینجا عوض کنم. الان اینجا داخل پرانتز من میتونم این کیویا رو از این طرف به این فرم دوباره توضیح بکنم. منتها خب برای اینکه دقیقا برگردیم به اون حالت فرمول یه جابجایی غیر لازم انجام شده که نیازی به این جابجایی نیست. ولی خب اگر جابجا کنید میتونید این کیویا رو بیارید اول، اینجا هم نقیض پی رو بیارید اول. هدف اینه که این رو توضیح کنیم. یه بار با پی اینجا، یه بار با نقیض کیو اینجا، علامت هم که همینه بدون تغییر. این ورم همین کار رو میکنم. نقیض پی یا رو یه بار با پی یه بار با نقیض کیو و علامت هم که اند هست رو استفاده میکنم. حالا اینجا اتفاقی که میفته کیو یا نقیض کیو، خب بین این دوتا حتما یکیش درسته دیگه. وقتی حتما یکیش درسته این یا دنبال حداقل هاست، این پرانتز میشه همیشه درست. همین اتفاق اینجا میفته. نقیض پی یا نقیض پی یا این بر نقیض پی یا پی. خب یکی از این دوتا حتما درسته، پس این پرانتز دوباره درسته. پس اینها رو به جاشون درست میذارم. حالا دوباره از همانی میخوام استفاده کنم. میگم این که انده، اینم که درسته. حالا اگر این پرانتز درست باشه عبارت درسته، اگر پرانتز نادرست باشه عبارت نادرست باشه. پس کل این پرانتز میشه هم‌ارز با کیو یا پی. همین اتفاق اینجا میفته. این دیگه درست تموم شده رفته. بسته به ارزش این پرانتز درست باشه عبارت درسته و برعکس. پس به جای اون هم من می نویسم پرانتز. یه جابجایی انجام میدیم در اینجا فقط برای کیو یا پی یا کیو می نویسیم و در نهایت میگیم که بعد اینکه جابجایی انجام دادیم اینجا از هم ارزی اول میخوایم استفاده کنیم. میگفتیم که مقدم آنگاه تالی هم ارز هستش با نقیض مقدم یا تالی، نقیض مقدم یا تالی. الان این اولی رو ببینید پی یا کیو هستش. اینجا اگر بخوام بنویسم با این هم ارز قرار بدیم پی یا کیو هستش. اینجا فقط این نقیض رو نداره. پس اینجا نقیض مقدم باشه اینجا مقدمه، اینجا مقدم باشه اینجا نقیض مقدم میشه. این میشه نقیض پی آنگاه کیو. این یکی هم که دقیقا خودشه.
نقیض مقدم یا تالی، میشه مقدم آنگاه تالی. از نقیض پی به کیو اند از کیو به نقیض پی، رفته برگشته میشه همون رفت و برگشت یا همون پی اگر و فقط اگر که طرف دوم این رابطه ما هستش که ما دنبال همین بودیم، نقیض پی اگر و فقط اگر کیو. یه خورده طولانی هست ولی خب خوبیش به اینه که اون خاصیت ها رو اکثرا داره، میتونیم تمرین بکنیم اون خواصی که هستش رو. جابجایی یعنی از این سطر منظورته؟ خب اینجا کاری که کردیم Q یا P رو نوشتیم P یا Q، فقط همین اینجا نقیض P یا نقیض Q رو نوشتیم نقیض Q یا نقیض P. خب اینها جابجا میشن، اینو مشکلی نداره. حالا ما میخوایم برای اینکه برسیم به طرف دوم یعنی نقیض P، میخوایم از نقیض P بریم به Q، یه بار هم از Q بریم به نقیض P، یه همچین هدفی داریم. میایم بعد از جابجایی این یا رو حالا با استفاده از این هم ارزی اول میخوایم تبدیل بکنیم. حالا اول جمله اول میگه، ما میگیم مقدم آنگاه تالی میشه نقیض مقدم یا تالی. این دومی که دقیقا همینه، نقیض مقدم یا تالی، نقیض Q یا تالی میشه Q آنگاه نقیض P، یعنی مقدم آنگاه تالی، نقیض مقدم یا تالی میشه مقدم آنگاه تالی. دقیقا همونه بدون هیچ تغییر. فقط تنها تفاوتی که اینجا هست، اینجا P هستش، ما میگیم نقیض مقدم یا تالی، اینجا هست P یا Q، منظور مقدم یا تالی. خب این P در حقیقت همون نقیض مقدم میتونیم بگیم، یه همچه حالتیه دیگه، P همون نقیض P هستش یا Q. الان دیگه میتونیم دقیقا بنویسیم، میشه مقدم آنگاه تالی. مقدم چیه این دفعه؟ مقدم این دفعه نقیض P هستش آنگاه تالی که همون Q هستش. این هم ارزی یک استفاده میکنه، این هم دوباره همینطور. حالا از نقیض P به Q رفته، از Q هم به نقیض P برگشته، میشه رفت و برگشت. این گزینه اگر و فقط اگر میشه. مثال چهارم دوباره همون پی اگر و فقط اگر کیو صفحه قبلی که دیگه دیدیم با این باید چیکار کنیم، تعریف رو نوشتیم تا الاخر. و اینجا که طرف دوم، باز دوباره طرف اول رو ور میداریم، میخوایم برسیم به طرف دوم. اول که خب مثل همون صفحه قبل تعریف رو نوشتیم، میشه پی به کیو و کیو به پی. دوباره هم ارزی اول رو استفاده میکنیم، هم ارزی اول که تو همشون هم داریم استفاده میکنیم، مقدم آنگاه تالی میشه نقیض مقدم یا تالی. خب الان همین کار رو میکنیم برای هر دوشون، اینجا نقیض P یا Q، اینجا نقیض Q یا P. خب بعد دفعه بعدی کاری که میکنیم دقیقا مثل مثال قبل، میایم توضیح میکنیم این عبارت اول رو یه بار با نقیض Q توضیح کردیم اینجا، یه بار با P
توضیح کردیم. علامت وسط هم که همین علامتی که اینجا هست که علامت وسط همین علامتی که اینجا هست. دوباره خب ما میتونیم دیگه این نقیض Q رو از اینجا برداریم، نقیض Q اند رو توضیح کنیم، یه بار با Q یه بار هم با این ور، یعنی به این شکل توضیح کنیم. حالا برای اینکه دقیقاً برگردد به فرمول، یک جابجایی بی دلیل و غیر لازم انجام میده که دقیقاً مثل حالتهای قبلی بشه. نقیض Q رو یه بار با نقیض P یه بار با Q باید چیز بکنیم، توضیح کنیم. این علامت وسط هرچیه اینجا دوباره همینه. اینجا هم همینطور، اینجا پی اند رو توضیح میکنیم، یه بار با نقیض پی یه بار با کیو، علامت وسط هم که این یاه، این هم دوباره همون یا هستش بدون تغییر. الان این کار رو که کردیم، اتفاقی که میفته دوباره نقیض کیو اند کیو، یکی از این دوتا حتما نادرسته چون این انده کل عبارت همیشه نادرسته. بعد اینجا هم همینطور پی ان نقیض پی، خب بالاخره یکیش حتما نادرسته، پس این پرانتز همیشه نادرسته، به جای اینها نادرست بذاریم. بعد اینجا میگیم این یا دنبال حداقل هاست، این هم که فوت شده رفته، ارزش میشه همین ارزش پرانتز. اگه پرانتز درست باشه عبارت درسته و برعکس. دوباره اینجا هم چون یا همون اتفاق افتاده، ارزش همین ارزش این پرانتزه، درست باشه درسته، نادرست باشه هم نادرسته. خب اینجا دوباره این دوتا نقیض هایی که داره از دمورگان استفاده کنیم، بیاریم بیرون پرانتز بذاریم، جهت رو هم عوض بکنیم، قانون دمورگان. و در نهایت الان دقیقا دوباره همینه، نقیض مقدم یا تالی. ببینید نقیض، بالاش بنویسم نقیض مقدم یا این یکی تالی. نقیض مقدم یا تالی میشه مقدم آنگاه تالی، مقدم آنگاه تالی، همینی که اینجا از ما خواسته بودیم، میشه مقدم آنگاه تالی. این هم پس مثال 4. خب سوال هست، مشکل هست؟ اینا رو هم به طریق مشابه میتونیم حالا اثبات کنیم. توضیح ندم باشه برای بعد که بخونید اگر اشکال بود اینها رو توضیح بدم. فقط یه مشکلی که ترم قبلی در این سوال پیش اومده بود، نقیض گزاره زیر را پیدا کنید. خب اگر علی به باشگاه برود آنگاه رضا هزینه باشگاه او را پرداخت میکند. پی رو گذاشتم علی به باشگاه، هزینه را رضا پرداخت میکند کیو، شده پی آنگاه کیو. خب نقیض این رو من میخوام بنویسم. برای اینکه نقیض رو بنویسم، این فلش برای اینکه بره داخل، این آنگاه رو اول هم ارزی یک استفاده کردم، بعد از دمورگان استفاده کردم، نقیض پی هم که شده خود پی، شده پی اند نقیض کیو. علی به باشگاه می رود و رضا با هزینه باشگاه رو پرداخت کنه. خب این یک روند خیلی ساده ای هستش، معمولا این مثال های عکس نقیض نوشتن آسونه. منتها حالا اشتباهی که در بچه ها انجام داده بودن، نمیدونم سوء تفاهمی که پیش اومده بود، اینطوری بگم. اینجا من نوشتم نقیض گزاره زیر را پیدا کنید. حالا از اون کتابی که سوالها رو برداشته بودم ظاهرا اینطوری بوده، اون کتابه نوشته بود عکس نقیض گزاره، صورت سوال اینطوری بود، عکس نقیض گزاره زیر را پیدا کنید، عکس نقیض گزاره زیر را پیدا بکنید. حالا خب ما میگیم که اینجا
نقیض پی میشه پی. خب یعنی من اگه بخوام بنویسم میشه نقیض میشه همون خود عبارت دیگه. نقیض میشه خود عبارت. حالا این رو بچه اومده گفته بودن که پس عکس نقیض میشه همون خود عبارت. عکس نقیض میشه همون خود عبارت. و گفته بودن که اصلا این عکس نقیض گزاره برمیگرده میشه خود گزاره دیگه. اصلا هیچ کاری نکرده بودن. گفته همین، فقط یه نفرم که این اشتباه رو انجام داده بود، مثلا آقای سهیلی انجام داده بود، حالا آقای خرمی هم فرستاده بود، آقای خرمی، آقای رادمنش، آقای صابری، 7-8 نفر همینطوری اشتباه آقای سهیلی رو انجام داده بود. بس منظور عکس نقیض همون نقیض هستش که حالا اونجا من عکس گرفته بودم به این فرم شده بود. یه وقت سوال مشابه اومد این اشتباه رو انجام ندید شما هم. عکس نقیض منظور همون نقیض رو پیدا کنید. حالا مراحل رو برید ببینید تا جایی که امکان داره چطوری میتونید نقیض اون عبارت رو به دست بیارید یا همون عکس نقیض عبارت رو به دست بیارید. خب مشابه هم سوال که همین بود. مثلا شما فرض کن سوال همین بود آقای غیبی، بعد شما در جواب نوشته بودید که عکس نقیض میشه خود عبارت، پس جواب همون خود گزاره ها هست بدون تغییر. شما این اشتباه رو انجام داده بودید، بعد برگتون رو داده بودید، آقای سهیلی هم همون رو نوشته بود، آقای خرمی هم همون رو نوشته بود تا الی آخر، و این نشون میداد که همه با هم ماشاءالله هماهنگ هستن بچه‌ها. یه سری هم درست نوشتن، خودشون نشسته بودن و جدول رسم کرده بودن، حل کرده بودن. نه کلی دارم میگم آقای خرم، منظور اینه که عکس نقیض میشه همون خود نقیض. حواسمون به این باشه. این مشکلی بود که در ترم قبل پیش اومده بود در امتحان پایانی آقای محمودی. این رو توضیح دادم که الان پیش نیاد. عکس نقیض منظور همون نقیضه. همین مثل این سوال اینو چطوری حل میکنید، باید نقیض گزاره ها رو بنویسید. نیایید بگید عکس نقیض میشه خود عبارت بدون تغییر. دیگه آخری همین بود دیگه، چیکار کنم. آخرین پیام مال خرمی بود، به خاطر همین مثال زدم آقای محمودی. نه مثال زدم. خب یه بحث ساده ای هم که هست استنتاج هستش. یه چند تا از این استنتاج ها رو با هم دیگه بررسی بکنیم که دیگه بعد از عید برنگردیم دوباره این سراغ گزینه های راست و دروغ و اینها. یادآوری نشه این بحث تموم بشه از این فصل در حد حالا 1 رو 20 دقیقه سعی کنیم یک خلاصه ای از استنتاج رو هم بخونیم. منظور از استنتاج اینه که ما یه سری گزاره های درست داریم، پس یه سری گزاره های درست داریم P1 P2 تا Pn همشون درستن. میخواهیم درست بودن Q را نتیجه بگیریم، پس یه سری گزاره های درستی داریم که میخوایم Q را نتیجه بگیریم. به دو صورت نشون داده میشه، یا به این صورت سطری یا به این صورت ستونی. فقط این علامت هم که منظورش اینه که میگه که حواسمون باشه در استنتاج این همه سطرها درستن. همه سطرها، حالا اینجا هرچی که هست مثلا P and Q، P آنگاه Q، هرچی که هست همه سطرها درستن. ما با اینها کاری نداریم، با بالای این خط کاری نداریم. تک به تک سطرها درستن. مثلا اینجا این دوتا سطر درسته، اینجا این دوتا سطر درسته، به همین شکل. حالا پس چی رو باید نتیجه بگیریم؟ ما باید نتیجه بگیریم که Q درست هستش. از درست بودن این سطرها درست بودن Q استنتاج میشه. اینو بهش میگن استنتاج. پس یادمون نره در استنتاج همه سطرها ما با سطرها کاری نداریم، درسته.
چند تا قانون مهمی که میخوایم استفاده کنیم. پیاده سازی عطفیه. P and Q وقتی درسته میتونیم نتیجه بگیریم هم P درسته هم Q، دیگه این رو ما میدونیم. برعکسش هم هست، زمانی که P و Q درسته میتونیم این رو نتیجه بگیریم. پس حواسمون باشه این ما با اینا کاری نداریم، این دوتا میگه درسته، ما از درست بودن این دوتا درست بودن P and Q رو نتیجه میگیریم. خب وقتی P درست باشه میتونیم بگیم P یا Q درسته، وقتی Q درسته P یا Q دوباره میتونه درست باشه. وقتی P درست باشد P آنگاه Q هم درست باشد، دو تا سطرها درستن، میگه میتونید نتیجه بگیرید Q درسته. چطوری ممکنه؟ اینجا الان دومی رو در نظر بگیریم، کل این سطر درسته، یعنی P آنگاه Q میگه درسته، P هم درسته. خب اگر P درست باشه، من سطر دوم رو اینجا می نویسم، میگه P درسته آنگاه حالا Q دو حالت داره، اگر فولز باشد نادرست باشه، از فرض درست به نتیجه نادرست، پس کل این سطر میشه نادرست. ولی خب ما میدونیم این استنتاج کل سطر درسته، پس این حالت اتفاق نمیفته. به ناچار حرف دوم درسته، یعنی به ناچار Q باید درست باشه، بهش میگن قیاس استثنایی. از P به Q، از Q به R، خب این Q رو میتونید از این وسط حذف کنید، از P برید به R و بهش میگن قیاس صوری. قیاس دفع، سطر اول درسته، سطر دوم درسته، میتونید درست بودن نقیض P را نتیجه بگیرید. چطوری ممکنه؟ نقیض Q درسته، پس خود Q نادرسته. سطر اول رو من اینجا می نویسم، خود Q نادرسته، از اون سطر پایینی فهمیدیم وقتی این درسته میشه نادرست. حالا این P دو حالت داره، اگر P نادرست باشه، خب نادرست میشه و از فرض نادرست به نتیجه نادرست برسیم. خب یه لحظه این درسته، پس خود Q میشه نادرست میشه درست. آره دیگه، اگر این نادرست باشه کل این سطر میشه درست، همین حالتی که ما الان دنبالشیم، یعنی این که خود P حتما نادرسته. P اگر نادرست باشه نقیض P درست میشه. ببینیم چرا این طرف اول درست بودنه درست نشد. اگر این P درست باشه، خب میشه درست آنگاه نادرست، از فرض درست به نتیجه نادرست، کل عبارت میشه نادرست. ولی خب این استنتاج، ما میدونیم که کل عبارت درست هستش. پس P به ناچار نادرست، نقیض P به ناچار درست هستش. این هم از این. قیاس فصلی، دوباره سطر اول درسته، سطر دوم درسته، میتونیم نتیجه بگیریم Q درسته. نقیض P درسته، پس P چیه؟ P درسته. حالا یه دونه درست دارم، یا خب وقتی که کل سطر درسته، استنتاج دیگه کل سطر درسته. اینجا اگر Q درست باشه، درست یا درست میشه درست، پس این درست بودن این رو میتونم من از اینجا نتیجه بگیرم. من اشتباه گفتم، نه آره این رو اشتباه گفتم، نقیض P درسته، پس خود P نادرسته، اینجا این نادرسته. حالا یه بار پاک کنم، من اینو اشتباه گفتم، قیاس فصلی رو بذارید یه بار دیگه بگم. خب سطر اول درست، سطر دوم هم درست. آیا Q درست است؟ نقیض P درسته، پس این P نادرسته، این P نادرسته چون نقیضش درسته. این نادرسته، اینجا یا هستش. خب این سطر درسته، برای اینکه این سطر درست باشه، خب این که نادرست شده رفته، Q هیچ چاره‌ای جز درست بودن ندارد. Q هیچ چاره‌ای جز درست بودن ندارد. الان درست شد. اگر Q هم نادرست باشه میشه نادرست یا نادرست، سطر اول میشه نادرست، که خب استنتاج ما میدونیم سطر اول درسته. اینا رو بهشون میگن قوانین استنتاج. زیاد هستند ولی خب
مهمترین هایی که ما راحت ترین ها مهمترین هایی که ما میخوایم استفاده کنیم اینا هستن. حالا بگید کدوم ها رو سوال دارید، اشکال دارید تا من توضیح بدم. هر کدوم که نامفهوم هست، دلیلش براتون سخت درکش یا قبول کردنش، اگر همچین موردی هست بگید من دوباره توضیح بدم. مثالهاش رو هم که جلوش نوشته در کتاب هم مثالهای خیلی خوبی برای اینها دونه دونه زده میشه. فکر کنم نوشته باشه قیاس سوری. درست آقای محمودی؟ این میگه این راحته، میگه از P به Q درست باشد، P آنگاه Q درست باشد. خب بعد Q آنگاه R هم درست باشد، میتونید نتیجه بگیرید این Q از این وسط میتونه حذف بشه، P آنگاه R رو میتونید از اینها نتیجه بگیرید. این رو با یه مثال ببینیم. میگه که اگر علی فیفا بازی کند آنگاه گسسته نمیخواند. اگر علی گسسته نمیخواند آنگاه علی پاس نمیشود. میگه شما حالا این رو میتونید حذف کنید. اگه فیفا بازی کنه که گسسته نمیخونه، گسسته هم نخونه، پاس نمیشه. پس نتیجه اینه که اگر علی فیفا بازی کنه علی گسسته رو پاس نمیشود. به این شکل از اون وسط در قیاس سوری منتقل میشه و حذف میشه. خب نحوه استفاده از اینها به چه شکله؟ مثلا گفته اعتبار این استدلال را ثابت بکنید. ببینید حواسمون هست همه این سطرها درست هستند، یعنی این سطر اول درست، دوم درست، سوم درست، چهارم درست، پنجم هم درست. همه این سطرها درسته. به ما گفته که از درست بودن اینها باید درست بودن یو رو نتیجه بگیریم. باید بگردیم از بین اینها اون قوانین استنباط استنتاجی که داریم رو پیدا کنیم و ساده کنیم تا برسیم به این یویی که اینجا هست. حالا مثلا تو این دوتا دومی و سومی دقیقا همین قیاس سوریه که آقای محمودی گفتن. پس اول همین رو برمی‌داریم، از P به Q رفته، از Q رفته به طرف دوم، P به Q، از Q رفته به این Q رو حذف کنیم. پس بگیم میتونیم P آنگاه R اندیس S رو نتیجه بگیریم از اینجا. خب وقتی P آنگاه R اندیس S رو داریم، حالا اینجا آیا P و رابطه‌ای بین P یا این پرانتز هم داریم یا نه؟ این پرانتز R اندیس S رو، خب این دوتا که استفاده شد رفت. حالا رابطه P رو میتونیم از اینجا در نظر بگیریم. P and Q میشه هم P درسته هم Q درسته. پس P درسته، این عبارت هم که خودمون گفتیم این درسته. قیاس استثنایی وقتی سطر اول درسته سطر دوم درسته. خب از درست اینجا تو سطر دوم در حقیقت از نتیجه درست اگر به فرض نادرست برسید کل عبارت میشه نادرست، ولی ما میدونیم کل عبارت درسته. پس ناچاره که به این فرم باشه، درست یعنی R اندیس S حتما باید درست باشه. R اندیس S درسته یعنی هم R درسته و هم S درسته. حالا اینجا R رو نوشته چرا؟ چون میخواد با این بررسیش بکنه. اینجا نقیض R داره، این R رو گفته درسته.
آر درسته، سطر دوم هم درسته. وقتی آر درسته خب نقیض آر نادرسته. نادرست یا طرف دوم ناچاره که درست باشه. پس از اینجا میتونم نقیض تی یا یو رو در نظر درست بودنش رو در نظر بگیرم که خب تی هم از اینجا میدونیم درسته دیگه. این درست، نقیض تی هم درست. از اینجا خب این نادرسته، نقیض تی نادرسته. سطر اول درست، سطر دوم هم درست. حالا در سطر دوم وقتی تی درسته میشه نادرست یا خب اگه این میخواست نادرست بشه میشد نادرست یا نادرست، کلا میشد نادرست. ولی خب ما میدونیم این درسته دیگه. پس این حتما طرف دوم درسته، یعنی یو حتما درسته، میشه درست یا درست. پس به این شکل یکی یکی باید اون قوانینی که خوندیم رو در اینها پیدا بکنیم و به اون نتیجه مطلوب برسیم و حواسمون هست تک تک این سطرها حتما درست هستن. معمولا به این فرم هم سوال زیاد میاد از این بخش. مثلا یک جمله طولانی گفته اگر علی با اتوبوس نیاید آنگاه نمیتواند با تاکسی بیاید. اگر علی پیاده نمیآید، اگر علی با اتوبوس بیاید آنگاه کتاب مطالعه خواهد کرد. علی یا با تاکسی می آید یا پیاده می آید. حالا از همه اینهایی که بی ربط هم بودند نتیجه میگیره علی کتاب مطالعه میکنه. آیا همچین چیزی امکان پذیره یا نه؟ ما باید این نتیجه رو بررسی کنیم. خب برای اینکه بررسی کنیم اول باید این رو بر اساس گزاره ها بنویسیم. یه دونه با اتوبوس اومدن هست، اسمش رو پی میذاریم. یه دونه با تاکسی اومدن هست، اسمش رو کیو میذاریم. یه دونه پیاده اومدن هست، اسمش رو آر. اتوبوس رو گفتیم، اینجا کتاب رو گفتیم، تاکسی رو هم گفتیم، نیاز نیست. یه دونه فقط اینجا مطالعه بود که این رو میذاریم اس. خب اینا رو یکی یکی عوض کنیم. اگر علی با اتوبوس نیاید، وقتی پی اینه منظورش همون نقیض پیه دیگه. آنگاه نمیتواند با تاکسی بیاد. خب با تاکسی نیاید هم میشه نقیض کیو، میشه نقیض پی آنگاه نقیض کیو. یکی یکی جمله ها رو عوض میکنم. علی پیاده نمی آید یعنی نقیض آر. علی با اتوبوس بیاید آنگاه کتاب مطالعه خواهد کرد، میشه پی آنگاه اس. علی یا با تاکسی می آید یا با پیاده، یعنی یا کیو یا آر. اینا درستن. حالا اس رو میگه، یعنی مطالعه رو میگه، شما بیاید درست بودنش رو بررسی کنید. پس تک به تک همه اینها درست هستن. معمولا تو اینها وقتی یا هستش ما دنبال کیو یا آر میگردیم در بین این بالایی ها، حالا یا خودشون یا نقیض هاشون. الان نقیض آر اینجا هستش. این دوتا رو اول میتونیم در نظر بگیریم به عنوان. خب سطر اول درسته، سطر دوم هم درست. چه نتیجه میگیریم؟ میگه خب نقیض آر درسته، پس این طرف دوم نادرست. حالا این یا هستش دیگه، این ناچاره که درست باشه تا سطر اول درست باشه. پس از اینجا کیو میتونیم بگیم درسته. حالا اینکه کیو درست هست رو با این در نظر بگیرم یا این، خب این پی و اس قطعا به ما کمک نمیکنه با این، ولی میتونم در نظر بگیرم بگم خب کیو درسته، سطر اولم که درسته. چه نتیجه میشه گرفت از بین اینها؟ کیو درست باشه نقیض کیو نادرسته. حالا من این رو اینجا بنویسم، این نقیض کیو نادرسته. طرف اول اگر نادرست باشد میشه نادرست آنگاه نادرست، میشه کلا یه عبارت درست. باز دوباره من دارم نادرست آره. طرف اول اگر نادرست باشه میشه به انتفاع مقدم کل عبارت میشه درست. خب پس این نقیض پی نادرسته، یعنی پی درست هستش. حالا پی درست بودن رو فقط این مونده، با پی آنگاه اس یکی در نظر بگیریم. این سطر اول درست، سطر دوم درست. وقتی این درسته خب پی آنگاه تنها حالتی که طرف دوم
میتونه درست باشه، از فرض درست باید به نتیجه درست برسیم، یعنی حتما باید درست باشه. این هم پس این یکی مثال که یکی اول جمله ها رو باید تبدیل بکنیم بر اساس رابط های گزاره‌ای بنویسیم، بعد ببینیم کدوم یک از قوانین رو میتونیم استفاده کنیم. میگم معمولا وقتی این یا هست، معمولا همیشه نه، دنبال Q و R میگردیم، حالا یا خودش یا نقیضش. حالا اینجا مثلا نقیض R بود، اول با این شروع کردیم. خب من یه سب بکنم ببینم آیا در نوشتن رابطهای گزاره‌ای یا در استنباط آیا سوالی هست، مشکلی هست، بگید تا من توضیح بدم. بچه سوال هست، مشکل هست از اینها؟ خب یا مثلا این رو ثابت کنیم، راحته دیگه. این رو میتونیم ثابت کنیم پی آنگاه آر. حالا این یه راهی رو این رفته، میتونید اول شما با این شروع بکنید، پی آنگاه آر، آر آنگاه طرف دوم. این آر رو میتونید شروع حذف کنید، برسید به پی آنگاه اس یا کیو. ببینید آیا از این طریق هم میتونید به جواب برسید یا نه. اول اومده این رو برداشته، میگه خب از این اند بودن، درست بودن هر دو اینها نتیجه میشه، یعنی هم پی درسته و هم نقیض کیو. خب حالا پی یا نقیض کیو چه ربطی به این دوتا دارن؟ تو این اولی این پی هست، پس پی رو با این در نظر میگیره، با استفاده از قیاس استثنایی میگه آر درسته. حالا دیگه فقط مونده آر درست رو با این در نظر بگیره. آر درست رو با این در نظر میگیره با استفاده از دوباره همون قیاس، میگه پس اس یا کیو حتما درسته. اس یا کیو درسته، نقیض کیو هم که درسته دیگه. این نادرسته. این وقتی نادرسته اس مجبور هستش که درست باشه. این یکی آسونه. این معمولا به این فرم زیاد سوال میاد. هرگاه من مطالعه میکنم آنگاه رد نمیشوم. منظورش اینه که رد نمیشوم، منظورش اینه پاس میشود. هرگاه من بسکتبال بازی نکنم آنگاه مطالعه میکنم، ولی من در ریاضی رد شدم، بنابراین من بسکتبال بازی نکردم. این رو باید ثابت بکنیم. پس یکی برای این مطالعه در نظر میگیریم پی، یکی برای این رد شدن در ریاضی در نظر میگیریم کیو، یکی هم برای بسکتبال در نظر میگیریم آر. این چیه؟ مطالعه است. مطالعه رو اینجا گفتم. این چیه؟ رد شدن ریاضی اینجا گفتم. این بسکتبال هم اینجا گفتم. نیاز نیست 3 تا، پس فقط 3 تا گزاره کفایت میکنه. پی کیو آر که معرفی کرد. یکی تبدیل میکنیم. هرگاه من مطالعه میکنم، خب مطالعه کردن پی هستش. آنگاه در ریاضی رد نمیشوم، خب رد شدن کیوه، رد نشدن میشه نقیض کیو، پس این میشه پی آنگاه نقیض کیو. این هیچ. بسکتبال بازی نکنم یعنی نقیض آر، آنگاه مطالعه میکنم یعنی پی. اینم که یه جمله است، رد میشوم کیو. حالا از همه اینها بسکتبال بازی کردن یعنی آر رو اومده نتیجه گرفت. این سطرها درست هستن، این سطرها درست هستن. ما باید فقط همین آر رو ثابت کنیم که خب ساده است دیگه. پی آنگاه نقیض کیو هست، خود کیو هم هست. این دوتا رو که در نظر بگیریم با استفاده از قیاس دفع، نقیض پی درسته. نقیض پی رو هم با این عبارت در نظر بگیریم، خود آر درست میشه. خب واضح این مثل مثال های قبلی، این درسته، این هم درسته. حالا سوال اینه که آر
چطوری درسته اگر یادمون رفته بود. میگیم خب این وقتی درسته این نادرسته، طرف دوم یعنی این پی نادرسته. حالا وقتی این نادرسته طرف اول باید نادرست باشه که به انتفاع مقدم کل سطر درست باشه. این نقیض آر وقتی نادرسته خود آر حتما درست خواهد بود. این یکی مثال هم که مشابه همینه دیگه. اول تبدیل میکنیم، بعد با استفاده از این قوانینی که داریم باید ثابتش بکنیم. خب بچه مثال دومی یا مثال اولی حالا فرق میکنه مثال های قبلی. آیا سوالی هست؟ آیا مشکلی هست؟ پس اگر سوالی نیست، برای کلن سال 1400 در این حد از ریاضی گسسته کفایت میکنه. انشالله سال آینده با این مرور و بحث استقرای ریاضی شروع کنیم. برای امروز تا اینجا پس کفایت میکنه. اینجا از اینجا به بعد رو بمونه برای بعد از عید انشالله. ممنون. شما خسته نباشید آقای مولایی. ممنون آقای قیپی، آقای آرتی، آقای شایان، خیلی ممنون. پس یه لحظه اجازه بدید من حضور غیاب کنم، بعد خداحافظی کنیم. دوستان فقط باشید یه لحظه، من صفحه رو بزرگ بکنم و 2 تا باید عکس بگیریم. این یکی، این هم 2 تا. بسیار خب دوستان، خسته نباشید همگی. برای همتون آرزوی سلامتی دارم. خیلی ممنون آقای کابلی. عیدتون پیشا پیش مبارک باشه دوستان. انشالله که